سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که یه گوشی اقتصادی خیلی جالب رو با هم بررسی بکنیم، Redmi A1 Plus که خب قیمتش در زمانی که من ویدیو رکورد میکنم نزدیک 4 میلیون تومنه. قبلتر اون چیزی که از شیائومی دیدیم اینه که ارزش خرید گوشی اقتصادی که به بازار میده بالاست، مثل گوشی Redmi 10C و میخوایم ببینیم که آیا گوشی A1 Plus هم همین جوری و ارزش خرید بالایی رو داره یا نه. خب در مورد طراحیش باید بهتون بگم که وقتی که اون از جعبه خارج میکنین اولین چیزی که خیلی جلب توجه میکنه کیفیت ساخت بالاییه که این گوشی داره. بدنی اون از جنس پلاستیکه ولی خب یه حس چرمی رو منتقل میکنه. سنسور اثر انگشت توی پنل پشتی قرار گرفته که سرعت نسبتا قابل قبول رو میتونه در اختیارتون قرار بده و یکی از مهمترین تفاوت‌هایی که این گوشی با گوشی Redmi A1 معمولی داره همین داشتن سنسور اثر انگشته و ماژول دوربین هم توی همین پنل پشتی قرار گرفته که خیلی ظاهر جذاب و شیک و مدرنی داره. وزن این گوشی 192 گرمه، خیلی خوش‌دسته و خب سمت راست پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. سمت چپ هم یه درگاه برای قرار دادن 2 تا سیم کارت به همراه مموری میکرو SD وجود داره. ظرفیت خود گوشی هم 32 گیگابایت که خب خیلی بالا نیستش. پایین گوشی هم جک 3.5 میلیمتری رو داریم به همراه پورت میکرو USB، متاسفانه چون یه مقدار دیگه قدیمی شده. و نکته جالب در مورد طراحی این گوشی اینه که خب یه سری حفره بالای گوشی وجود دارن که اسپیکر گوشی اینجا قرار گرفته و نکته مثبت در موردش اینه که چون توی پنل گوشی یه برشی وجود داره که بتونید صدا رو از اونجا هم دریافت بکنید، دیگه وقتی دستتون روی این حفره های بالای گوشی قرار میگیره صدا به صورت کلی بلاک نمیشه و یه بخشی از اون رو میتونید همچنان بشنوید که خب یه نکته مثبت توی طراحیش به نظر من محسوب میشه و میتونه از بابت کیفیت صدایی که بهتون ارائه میده خیلی عملکرد معمولی رو داشته باشه. ردمی از یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی توی این گوشی استفاده کرده که نزدیک 2 روز میتونه باهاتون همراهی بکنه به همراه یه شارژر 10 واتی توی جعبه که نزدیک 3 ساعت طول میکشه تا بتونید باتری اون رو فول شارژ بکنید. میپردازم به عملکرد این گوشی که خب انتظاراتی که ازش داریم واقع بینانه باید باشه. از چیپست مدیاتک هلیو A22 توی اون استفاده شده که خب خیلی چیپست قدرتمندی نیستش، به همراه اندروید 12 ورژن گو که کمک میکنه تجربه نسبتا سریعی رو باهاش داشته باشید و رابط کاربری MIUI 13 که اونم انگار سبک شده. خیلی این رابط کاربری شبیه اندروید خام میمونه با همون زبان متریال یو. جای مختلف میتونید اون رو ببینید به جز بعضی جاها که شیائومی اومده و اون شخصی سازی های خاص خودش رو اعمال کرده، مثل اون امکان والپیپر کاروسل یا همون مریگوراند خودمون که میاد و اون والپیپر ها رو موقع لاک اسکرین به صورت اتوماتیک تغییر میده. هر دفعه که شما گوشی رو باز میکنید یه والپیپر جدید رو میبینید. موقعی که روی این منو کلیک میکنید وارد همون تم میوآی معروف شیائومی میشید. گوشی Redmi A1 Plus با 2 گیگابایت رم عرضه میشه ولی خب خوشبختانه امکان مموری اکستنشن توی اون وجود داره. 2 گیگابایت هم میتونه بهش اضافه بشه، در مجموع 4 گیگابایت که کمک میکنه اپلیکیشن هایی که به صورت روزمره درگیر اونو هستید خیلی نرم و روون در حد خودش اجرا بشن. گیمینگ رو باید فراموش بکنید به جز گیم هایی که خیلی سبک و لایت هستن که میتونید هر از چندگاهی اونا رو روی این گوشی داشته باشید. در مورد صفحه نمایش اونم باید بهتون بگم که پنل LCD 6.5 اینچی توی اون استفاده شده با رفرش ریت استاندارد 60 هرتزی ولی خب کیفیت قابل قبولی رو میتونه با توجه به بازه قیمتیش به نظر من ارائه بده. رزولوشن HD پلاس داره، شارپنسش به نظرم قابل قبوله و تا 400 نیت روشنایی اون افزایش پیدا میکنه. خیلی شخصی سازی های خاصی رو نمیتونید از نظر رنگی توی منوی دیسپلی اون داشته باشید ولی خب برای تماشای ویدیو میتونه گزینه مناسبی باشه.
شیائومی اومده و توی این گوشی از یه ستاپ دوگانه استفاده کرده که خب یکی از همین دوربین ها در واقع سنسور تشخیص عمق برای عکاسی پورتره که خب خیلی عملکرد دقیقی نداره متاسفانه. دوربین اصلی هم رزولوشن 8 مگاپیکسلی داره که خب از اونم نباید انتظار خیلی جزئیات بالایی رو توی عکس‌ها داشته باشید. و نکته‌ای که در مورد اون وجود داره اینه که علاوه بر نور کافی باید داینامیک رنج اون صحنه‌ای که می‌خواید ازش عکاسی بکنید هم خیلی گسترده نباشه، یعنی نور شدید و خیلی سایه‌های تاریکی رو نداشته باشید، چون این گوشی واقعاً داینامیک رنجی که میتونه در واقع ثبت بکنه خیلی گسترده نیستش و بین نورسنجی اون نقاط تاریک یا اون نقاط خیلی روشن یکیش رو باید انتخاب بکنید. دوربین سلفی اون هم رزولوشن 5 مگاپیکسلی داره، اونم کیفیت خیلی معمولی رو میتونه بهتون ارائه بده. عکسای سلفی مقدار آن شارپ هستن و خب در مورد تصویربرداریش هم باید بهتون بگم که میتونید با رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه تصویربرداری خیلی معمولی رو باهاش داشته باشید. میرسم به سوالات زیادی که در مورد این گوشی وجود داره، سعی میکنم به چند تا از اونها جواب بدم. پرسیدن که چطوری میتونیم امکان دابل تاچ رو برای این گوشی فعال بکنیم، چنین قابلیتی برای این گوشی وجود نداره. حتی اگر برید و از پلی استور اپلیکیشنی مثل دابل تپ رو دانلود و نصب بکنید، به خاطر اینکه امکان دیسپلی اوور آدر اپلیکیشنز توی این گوشی غیر فعاله، نمیتونید از این اپلیکیشن ها برای فعال کردن این قابلیت استفاده بکنید. پرسیدن که آیا برای سوشال مدیا، شبکه‌های اجتماعی و چرخیدن توی اینترنت گزینه مناسبی هست؟ با داشتن انتظارات منطقی میتونه نیازهاتون رو از این بابت برآورده بکنه. پرسیدن که آیا میتونیم کال آف دیوتی روش بازی بکنید؟ نه. پرسیدن که بین این گوشی و گوشی ردمی 9A کدوم یکی رو پیشنهاد میکنی؟ هر دوی اونها تقریبا توی سطح قرار دارن، ولی خب چون A1 Plus گوشی جدیدتریه اونو ترجیح میدم. پرسیدن که کدوم یکی بهتره، A1 Plus یا گالاکسی M11 که خب به نظر گوشی M11 انتخاب بهتریه، ولی خب مشکلی که در موردش وجود داره اینه که یه مقدار قدیمی شده. پرسیدن که آیا زبان فارسی برای منو رو پشتیبانی میکنه؟ بله به راحتی. پرسیدن که آیا میتونیم ویجت ها رو روی گوشی ردمی A1 Plus داشته باشیم؟ نه متاسفانه، به خاطر اینکه اندروید گو روی اون وجود داره. گوگل اومده و توی گو لانچری که توی این گوشی وجود داره امکان استفاده از ویجت ها رو حذف کرده برای اینکه بتونه سرعت بالایی رو به کاربر ارائه بده. پرسیدن که آیا امکان نصب اپلیکیشن هایی مثل اینستاگرام یا اپلیکیشن های ایرانی مثل شاد یا اسنپ وجود داره؟ بله به راحتی همه اونها رو میتونید نصب بکنید. پرسیدن که اگر واقع بین باشیم آیا برای تماشای ویدیو و فیلم میتونه گزینه مناسب باشه؟ بله اگر خیلی دنبال شارپنس بالا توی ویدیوها نیستید، به راحتی میتونید فیلم‌های مختلف رو توش تماشا بکنید. پیشنهاد میکنم که از یه هدفون استفاده بکنید که میتونه خیلی تاثیر بذاره روی اون تجربتون. پرسیدن که آیا امکان نصب اپلیکیشن هایی که آی پی رو تغییر میدن توی اون وجود داره؟ بله اگر ورژن درستش رو پیدا بکنید به راحتی میتونید نصب بکنید و ازش استفاده بکنید. خب در نهایت باید بهتون بگم که اگر دنبال یه گوشی اقتصادی هستید که نمیخواید خیلی هزینه بکنید، گوشی ردمی A1 Plus میتونه انتخاب خوبی باشه. در زمینه باتری و البته صفحه نمایش عملکرد خیلی خوبی داره و یه چیپست معمولی داره به همراه دوربینایی که کارتون را میندازن. در کل به نظرم میتونه انتخاب نسبتا خوبی باشه. نظر شما در مورد این گوشی اقتصادی ردمی چیه؟ حتما توی کامنت ها با من به اشتراک بذارید و خب خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.